خداوندا گناهم باز افزود بلای دیگری آمد زی مردود بود این کاریان شیطان شداد که عقلی تو گرفت و بسری داد چو با حکم خدا رفتم ز جنت شدم با مادرت سرسان ز هجرت کشیدم در جهان خواری و ذلت بدیدم هر زمان صدها مشقت کنون خواهم به اولادم رهی راست ولی مشکلتر از آن این هدایت قابل پذیرا این عشقت گناه است پدر را گوش کن او نخواه خاموش باش نیرنگ بازی مکار خودت خاموش اندازه نگه دار بیا حابیل بده امکان بگوید کند دل را خالیمان بگوید نصیحت ها شنیده تا به امروز خورم صد پیچیتاب از بوزی جانسوز شما گفتید چون افرادی پردان همه هستی بود در حکم یزدان نخواهد کرد نسیم بر نخیزد زی شاخی نخل برگ هم نریزد ندارم ذره شبه در این کار که باشد این همه از دست دادار ولی پس از کسی عشق دلی من کازان پالوده شد آب و گلی من بیگشت تیره اخش ای جوان مرد به خود آیو از این اندیشه برگرد در پیش عشق من ناتوانم زینهار دل کندن نتونم دلی به عشق همچه سنگ سرد است هم از عشق و محبت مرد است ولی از عقل خود بیگانه من عجب مشتاقم و دیوانه من خسته شدم زبانم خسته شد عقلم خسته شد وجودم خسته شد تنم خسته شد قلبم خسته شد عقلم خسته شد فقط از عشق هستم شاد و خرسند همین است عیبی من پیش خداوند چون این شرمندگی رو کس ندیده نباشد عشقم نفسی پلیده کفایت پدر قابل هر چی در دل داشت گفت وجودش آنچه می برداشت گفت قرار من چنین شد چاره یکتا که قربانی بود حل معما یکی قربانی آرد غله خود دیگر از چاروا از گله خود روید قربانی هاتون را بیارید که تا ساز معین
بختیسپه